چی میشه اگه دنیای ماینکرافت بدون هیچ دخالت انسانی خودش دست به ماجراجویی بزنه؟ یه دنیای پر از شانس، درگیری و یه اتفاقات عجیب. جایی که یه روباه الایترا میدوزه، یه جاکی به کشتی تلپورت میشه و یه تیر اشتباهی پاداش نهایی را آزاد میکنه. ماینکرافت فقط یه بازی نیست، یه آزمایش فکری از دل احتمالات بی‌نهایت. بیا با هم وارد دنیایی بشیم که توش حتی غیر ممکن ها هم یه روز ممکن میشن. ماینکرافت یه بازی که خلاقیت توش حد و مرز نداره. درست مثل یه بوم نقاشیه. بلوک‌ها رنگ کشن و بازیکنان نقاش. ولی دنیای ماینکرافت ساکن نیست. حتی وقتی بازیکن هم هیچ کاری نمیکنه، اتفاقا میافتن. گوسفندا علف میخورن، مابا اسپان میشن و میمیرن، رعد و برق زمین رو میزنن، درخت‌ها آتیش میگیرن. همه چیز خودش داره پیش میره. بوم نقاشی که انگار خودش زنده است. حالا اگه اصلا بازیکنی نبود چی میشد؟ اگه بذاریم دنیای ماینکرافت برای همیشه خودش به تنهایی اجرا بشه چی میشه؟ حرکات تصادفی، اتفاقات رندوم بدون دخالت انسان. آیا ممکن اتفاق جالبی بیفته؟ بیاین یه همچین دنیایی رو تصور کنیم. محدودیت‌های فنی مثل قدرت پردازش یا رم رو کنار میزنیم و فکر میکنیم این دنیا روی یه سرور اجرا میشه که چانکا همیشه لوز هستن. خب دکمه شروع رو میزنیم و یه نگاه میکنیم. در ظاهر چیز خاصی نمیبینیم. حیوونا راه میرن، ویلیجران کار خودشون رو میکنن، ماب‌ها هم شبای اسپان میشن. همه چی عادیه، درست مثل یه سشن معمولی از بازی. ولی نکته جالب اینجاست، با زمان بی‌نهایت ماب‌هایی که راه میرن بالاخره میتونن به هر بلوکی بخوایم برسن. مهم نیست اون بلوک چقدر دوره، فقط کافیه راهی برای رسیدن بهش باشه. چون مسیر حرکت ماب‌ها بر اساس اعداد تصادفیه. بالاخره یه دنبال از حرکات پیدا میشه که اونا رو به همون بلوک میرسونه. میخوان یک کریپر بالای یه معبد جنگلی باشه یا یه هاسک بالای یک کوه؟ اگه به اندازه کافی تاس بندازیم، یعنی زمان کافی داشته باشیم، بالاخره اینا اتفاق میفته. یه اسکلت ممکنه با یه سفر طولانی بره تا یه نقطه خاص، یا حتی 3 بیبی زامبی که سوار مور هستن میتونن کل دنیا رو طی کنن. احتمالش فوق‌العاده کمه ولی ممکنه، و این همون چیزی که آزمایش ما رو خاص میکنه. ولی خب فقط راه رفتن ماب‌ها خیلی جذاب نیست. اون چیزی که واقعا جالبه یه ماب خاصه. انزرمن فرق داره. از آب بدش میاد، توی هر 3 بود بازی پیداش میشه و مهمتر از همه میتونه تلپورت کنه. ولی اینا در برابر توانایی اصلیش هیچه. اون میتونه بلوک ها رو برداره و جای دیگه بذاره. توی یه بازی معمولی این فقط یه اذیته. ولی اگه دنیامون بی‌نهایت ادامه پیدا کنه، این انزرمن‌ها بالاخره میتونن ساختارهایی بسازن، حتی الگو درست کنن یا یه متن بنویسن. ممکنه یه ستون تصادفی بسازن یا با فضای منفی ساختارهایی درست کنن. با قابلیت تلپورتشون حتی میتونن از دیوار رد بشن و برن به کارها تا وقت جایی برای فرود اومدن پیدا کنن. میتونن بالا و پایین حرکت کنن. البته محدودیت‌هایی هم هست. اول از همه نمیتونن سنگ بردارن، پس بیشتر از یه حدی نمیتونن پایین برن. دوم فقط میتونن بلوک رو روی یه بلوک دیگه بذارن، نه کنارش. پس نمیتونن یه پل روی اقیانوس بسازن. با این حال توانایی هایی که دارن میتونه باعث کارهای عجیبی بشه. مثلا ساختن یه اسنوگولم. اگه یه اندرمن یک کدو رو از این پایگاه ایلیجر برداره و بعد به یک زیستبون برفی تلپورت کنه، جایی که 2 بلاک برف روی هم چیده شده باشن، یه دونه اسنوگولم به صورت طبیعی واسهتون میسازه بدون دخالت شما. این گولم هم مثل بقیه ماب‌ها میتونه به هر جایی که مسیر داشته باشه حرکت کنه. اما فرقش اینه که اسنوگولم یه قابلیت قوی جدید هم داره. به ماب‌های دشمن حمله میکنه، حتی دنبالشون میره و با توپ‌های برفی بهشون شلیک میکنه. درسته که آسیب چندانی نمیزنه، ولی باعث میشه اون ماب‌ها عصبی شن و بهش حمله کنن. شاید فکر کنه چیز خاصی نیست، ولی همین برخورد سازه یه قابلیت دیگر رو برامون تعریف میکنه. تیر. اگه اسنوگولم به یه اسکلت حمله کنه، ممکنه اسکلت تیراندازی کنه و تیرش خطا بره. در حالات عادی یه تیر معمولی فایده نداره، ولی بعضی اسکلت‌ها ممکنه با تیرهای آتشین اسپان شن. حالا اگه یه اسکلت با کمون آتشین عصبانی شه و تیرش اشتباهی به یه TNT بخوره، نتیجهش انفجاره. یادت باشه انزرمن‌ها میتونن TNT رو بردارن و جابجا کنن. پس اگه بتونیم راهی پیدا کنیم که انزرمن TNT پیدا کنه، یه در جدید
به یه دنیای بی‌نهایت باز میشه. حالا این TNT رو از کجا میشه پیدا کرد؟ اول از همه به ذهنمون میرسه که بریم سراغ دزرت تمپل ها، ولی مشکل اینه که TNT ها زیر لایه‌ای از ماس سنگ پنهان شدن و انترمن متاسفانه نمیتونه اون بلاک رو حرکت بده. اما یه جای دیگه هم هست، یه اتاق مخفی توی وودلند منشن که شبیه پورتال اند طراحی شده. توی این اتاق 2 تا TNT همینجوری روی زمین گذاشته شدن. انترمن میتونه اونجا تلپورت کنه و TNT رو برداره و هر جایی که دلش بخواد بذاره. بعدش یه اسنگولم میتونه راهش رو پیدا کنه، یه اسکلت با تیر آتشین رو عصبی کنه و اون اسکلت تیر بندازه، تیر بخوره به TNT و منفجر شه. اینجاست که دری به دنیایی از انفجار باز میشه. درستی که شانسی بودن این اتفاق خیلی زیاده، ولی غیر ممکن نیست. زمان بی‌نهایت داریم، پس بالاخره این اتفاق میفته. ولی یه راه ساده تر هم برای انفجار وجود داره. استونگولم به یک کریپر حمله کنه. کریپر عصبانی شد و بترکه. این خیلی محتمل‌تر از اون قضیه TNTه. همچنین یه مشکل داره. با کریپر نمیتونیم انفجار رو ذخیره کنیم واسه یه بعد که بعداً لازممون میشه. فرقی نداره از کدوم روش استفاده کنیم. حالا که 2 انفجار داریم، اندرمن ها میتونن برن زیر زمین و مسیرهایی به عمق زمین بسازن و وقتی حرف از زیر زمین میزنیم، یه جای خاص هست که از همه مهمتره. استرانگ هولد. دقیقاً همون جایی که پورتال اند قرار داره. اندرمن ها با استفاده از انفجار و راهی به اتاق پورتال میسازن. حالا بیشتر اتاقهای پورتال به طور پیش‌فرض فعال نیستن. بازیکن باید آیاف اندر رو پیدا کنه و اونجا قرار بده. ولی یه احتمال فوق‌العاده نازل وجود داره، 1 در 1 تریلیون که پورتال کامل پر شده باشه. اگه توی یکی از این دنیاها باشین، اندرمن ها راه رو از سطح زمین تا اند باز کردن. حالا چند تا نکته مهم. اندرمن ها میتونن بلاک هایی که از اوورولد آوردن رو با خودشون ببرن توی اند. ماپای دیگه هم میتونن همراه اندرمن ها وارد اند شن. پورتال یه طرف است، هر کی وارد شه دیگه نمیتونه برگرده. پس تقریبا هر ماب زمینی رو میتونیم به شکل طبیعی به اند برسونیم. ولی حالا با یه سوال رو به رو میشیم. آیا ممکنه این ماب ها بتونن دراگون رو شکست بدن؟ اولین قدم اینه که کریستال های انرژی بالای ستون ها نابود شن. اندرمن ها از اوورولد میان، پله های بلند میتونن بسازن. بعد نوبت تیم محبوبمونه، استونگولم و اسکلت. استونگولم میتونه اسکلت رو عصبی کنه، اسکلت تیر پرتاب کنه، تیر فتا بره و کریستال نابود شه. اگه این اتفاق برای همه ستون ها تکرار شه، دیگه دراگون نمیتونه خودش رو بازیابی و بازسازی کنه. وارد مرحله جدیدی میشیم. حالا یه راهی پیدا میکنیم برای اینکه به اژدها آسیب برسونیم. قراره یه ترفند از جامعه اسپیدرانرها فرض بگیریم و با انفجار کارش رو تموم کنیم. یادتونه گفتم میشه TNT رو گذاشت و روشنش کرد. فقط کافی چند تا اندرمن رو از دنیای اوورولد TNT بیارن و استونگولم ها با کمک اسکلت هایی که فلیم بودارن اونا رو فعال کنن و کم کم ولی مطمئنن اژدها آسیب ببینه و بالاخره شکست میخوره. فکرشو بکن چقدر دیوونه کننده است. یه عالم شانس و چینش درست اتفاقات میشه دراگون رو، یعنی باس آخر بازی ماینکرافت رو، بدون دخالت هیچ بازیکنی شکست داد. آیا واقعا این اتفاق میفته؟ نه، ولی اینجا احتمالش هست. خودش خیلی خفنه. فقط یه سری انتخاب رندوم توسط ماب هست. ولی اگه این انتخابا درست کنار هم بیفتن، این موجودات میتونن داستان اصلی ماینکرافت رو کامل کنن. اندرمن ها با کمک چند تا از رفیقشون خودشون از دست اندر دراگون نجات دادن. دیگه چه نیازی به بازی کنه؟ ولی این تازه اول راهه. ببینیم دیگه چه کارایی ازشون برمیاد. اول اینکه میشه دراگون ایگ رو تبدیل به یه آیتم کرد. فقط یه انفجار دیگه کافی که باش برخورد کنه، بندازدش توی پورتال. بعد یه روباه توی دنیای اوورولد میتونه بره و تخم رو برداره. خب راستش زیاد کاربردی نیست، ولی بهش نگاه کن. یه روباه با دراگون ایگ. سوال اینه که آیا راهی است که اندرمن ها از جزیره اصلی برن بیرون؟ همونطور که قبلا گفتیم، ران نمیتونن روی فضاهای خالی پل بسازن، چون نمیتونن بلاک رو روی دیوارهای یه بلاک دیگه بذارن. همینطور نمیتونن از دروازه های اند گیتوی رد بشن، چون فقط یه فضای عمودی باز دارن. فعلا به نظر نمیاد بتونن اندرمن هایی که بلاک های اوورولد در دست دارن از جزیره اصلی خارج کنن. خب حالا چی میشه توی دنیای اوورولد انجام داد؟ انفجارها یک کاربرد دیگه هم دارن، نابود کردن چست ها. اینجوری بعضی آیتم های لوت شده میفتن روی زمین. یکی از آیتم هایی که شاید به کار بیاد فراست فاکر بوتس باشه.
وقتی کسی این بوت‌ها رو بپوشه میتونه روی آب راه بره، چون زیر پاش یخ درست میشه. جالب‌تر اینه که بعضی زامبی‌ها و اسکلتون‌ها قابلیت پوشیدن زره رو دارن. حالا اگه یه زامبی این بوت‌ها رو برداره و بپوشه، یه قابلیت جدید پیدا میکنه: ساختن بلاک روی آب. هرچند موقتی. فرض کنیم این اتفاق افتاده. زامبی شروع میکنه به راه رفتن روی آب، میره به سمت اوشن مانیومنت. با خودش چند تا اندرمن هم میبره که هر کدوم یک بلاک شن دستش کنه. اونا شن ها رو روی یخ میذارن. وقتی یخ آب بشه، شن میفته داخل اقیانوس. اگه این کار چندین بار تکرار شه، میتونن ستونی شنی از کف اقیانوس تا سطح بسازن. حتی میتونن کل مانیومنت رو با شن دفن کنن. اینطوری دیگه منبع آبی بیرون از اون وجود نداره. بعد اندرمن ها شروع میکنن شنها رو یکی یکی برداشتن و عملا آب رو خالی میکنن. چند تا انفجار هم دسترسی به داخل بنا میده که با همون روش دوباره میتونن اونجا رو هم خشک کنن. در نهایت الدر گاردین ها با TNT نابود میشن. درسته، یه اوشن مانیومنت هم به صورت طبیعی فتح شد، ولی هنوز کارمون تمام نشده. حالا نوبت یه چالش دیگه رسیده: روشن کردن ندر پورتال. این مورد بستگی به یه جور خاص تولید از دنیای ماینکرافت داره. اینجا باید بگم 100% مطمئن نیستم شدنی باشه. پس اگه کسی توی جنریشن تخصص داره، خوشحال میشم نظرش رو بدونم. به هر حال رون پورتال ها به طور تصادفی توی دنیای اصلی ظاهر میشن. اینا نسخه های ناقص یه ندر پورتالن. چند تا پیکربندی مختلف دارن که یکی از اونها پورتال خراب شده ی شماره 6 از همه کاربردی تره. تقریبا کامله، فقط یک بلوک بالا خالیه. اگه بتونیم یه بلوک obsidian اون بالا قرار بدیم، قاب پورتال تکمیل میشه. معمولا وقتی پورتال تولید میشه، بلوک های اطرافش رو جایگزین میکنه و داخل یه غار کوچیک قرار میگیره. ولی وقتی توی بیابون اسپان میشه، این اتفاق نمیفته و پورتال زیر شنها دفن میشه. حالا چی لازمه؟ باید یه پورتال خراب شده توی شنها اسپان شه، بدون کراین obsidian و استف لاوا دقیقاً بالای لایه بالای اون تقاطع وجود داشته باشه. اینجوری یک پورتال خراب شده داریم که تقریباً کامله، فقط توی آخرش یه منبع لاوا هست. اگه همچین چیزی اتفاق بیفته، این درمانا میتونن از این منبع آب نزدیک یک کانال درست کنن و لاوا رو با obsidian تبدیل کنن. بعدش کانال آب بسته میشه و با انفجار یا روش‌های دیگه آشغال‌های اطراف تمیز میشن. حالا قاب پورتال کاملا تکمیل شده، ولی چطوری روشنش کنیم؟ تیرهای آتیشی جواب نمیدن، پس استراتژی TNT هم اینجا بیفایده است. روشن کردن این پورتال واقعا سخته. ایده اول چیه؟ توی ماد هارد اگر رعد و برق کنار پورتال بزنه، روشنش میکنه. ولی پورتال ما توی بیابونه و توی بیابون اصلا بارون نمیاد، پس رعد و برقی هم در کار نیست. حالا چی؟ یه دراون با ترایدنت و این چند چنلینگ؟ نه. از نسخه 1.18.1 به بعد این چند روی ترایدنت دراون ها دیگه کار نمیکنن. شاید باگه، ولی فعلا این راه منتفیه. بیاییم به یه مسیر از بلوک های قابل اشتعال درست کنیم تا آتیش رو از یه جای دیگه بیاریم. نه، این درمنان نمیتونن بیشتر بلوک های قابل اشتعال رو بردارن، ولی یه گزینه هست: TNT یک بلوک عجیبه. آتیش میگیره ولی همیشه مستقیم منفجر نمیشه. بعضی وقتا آتیش میگیره ولی بلافاصله نمیترکه. پس چی لازمه؟ یه TNT باید کنار پورتال گذاشته بشه، یه منبع گرما رو روشن کنه ولی منفجرش نکنه، فقط پورتال رو روشن کنه. بعد این درمن باید سریع TNT رو برداره قبل از اینکه بترکه و همیشه رو خراب کنه. این یه ترتیب فوق‌العاده دقیق از اتفاقاته که باید توی دنیای خاص با یه تولید خاص اتفاق بیفته. ولی اگه همه چی درست پیش بره، نتیجه چیه؟ یه پورتال ندر طبیعی که خودش روشن شده. درسته، موجوداتی که به صورت تصادفی حرکت میکنن موفق بین هر سه بود ارتباط برقرار کنن. متاسفانه توی ندر خیلی کاری نمیشه کرد. این درمنان نمیتونن یه ویدر بسازن، چون نمیتونن اسکلت ویدر رو بردارن و بذارن. ولی یه کار جالب میشه کرد: آوردن مابهای ندر به این دنیا. با وجود اینکه خیلی از مابها از پورتال ندر دوری میکنن، با استفاده از فشردگی موجودات یا انتیتی کرامینگ میشه وادارشون کرد که رد شن. مثلا یک بیبی هاتمین اگه از پورتال ندر رد شه، تبدیل میشه به یک بیبی زاگلین. این بیبی زاگلین میتونه راهش رو پیدا کنه به سمت پورتال اند، چون کوچیکه و ارتفاعش کمتر از یک بلوکه، میتونه راحت وارد اند گیتوی ها بشه. این درمن ها یه راپله براشون میسازن و خودشون هم دورتر وای میسن. زاگلین کوچولو میره بالا و وارد گیتوی میشه.
بعضی وقتا این گیتوی ها مستقیم بالای کشتی این میتونن اسپان شن. اگه اینطور باشه زاگلین از پورتال میفته روی کشتی های اند و وقتی اونجا میره بالاخره وارد کشتی میشه و باید با یه شالکر روبرو شه. حتی با اینکه بچه است بازم به شالکر حمله میکنه. اگه با یه دوره نکشدش چند تایی بیان با هم شالکر رو بزنن جیرش میدن. باحاله نه؟ اما قضیه الیترا چی میشه؟ آیا راهی است که بتونیم اون را از روی دیوار جدا کنیم؟ یه گوله برفی یا حتی یه تیر میتونه این کار رو انجام بده. ولی یادت باشه که استوگولم ها و اسکلتون ها قدشون بیشتر از یه بلاچه و نمیتونن وارد این گیتوی بشن. اما یه راه خاصی است. اگه یه اسکلتون جاکی با گوله برفی مثلا از طرف استوگولم زده بشه ممکنه هول داده بشه توی دروازه و تلپورت بشه. حتی با اینکه قدش زیاده این جاکی میتونه روی این کشتی ها بره و به سمت اتاق الیترا. اونجا یه زاگلین آتشی بهش حمله میکنه و اگه یکی از تیرها اشتباهی با آیسن فریم بخوره الیترا میفته روی زمین. وقتی دعوا تموم بشه یه روبا از اوورولت وارد این میشه میره سراغ کشتی و الیترا رو بر میداره. خب معلومه که نمیتونه ازش استفاده کنه ولی بازی تا اینجا بیشترین شباز ممکنه به پاداش کشتن اژدها پیدا میکنه. ما اژدهای اندر رو کشتیم، الیترا رو برداشتیم، اوشن مانیومنت رو هم خوش کردیم و شکست دادیم، اونم بدون دخالت خودمون و کاملا طبیعی. واضحه که این ویدیو بیشتر آزمایش فکریه تا یه سناریوی واقعی. احتمال اینکه همه این اتفاقا و به این ترتیب پشت سر هم بیفتن واقعا مضحکه. ایده ماینکرافت و این دو شبیه همون آزمایش فکری معروفه. میمون تایپیست، داستانی که توشی میمون با زدن دکمه‌های تصادفی روی ماشین تحریر در ماهیت با زمان کافی میتونه آثار کامل شکسپیر رو تایپ کنه. این ایده توی ریاضیات هم هست و بهش میگن قضیه میمون بی‌نهایت. میگن که با زمان بی‌نهایت میمون حتما میتونه یک متن کامل دقیق‌ها رو تایپ کنه. این فقط فرضیه نیست، ریاضیدانا واقعا اثباتش کردن. توی ماینکرافت هم همین ماجرا ممکنه، فقط به جای میمون رندوم نامبر جنریتور ها رو داریم که موادی تصادفی تولید میکنه. بیشتر این مواد هیچی تولید نمیکنن ولی بعضیشون میتونن کارهای عجیب و خارق‌العاده انجام بدن، مثل کشتن دراگون. ماینکرافت بازیه که به پلیر حس خاصی از خلاقیت میده ولی شاید اگه به هیچ زمان کافی بدیم خود بازی هم بتونه خلاق بشه.